قصه ها دا میارد که بار حضرت موسی در یک بیابان میرفت، به ناگاه میگوید یک پرنده سفید آمد بالای کتف حضرت موسی نشست و گفت ای موسی، ای پیغمبر خدا، مرا از این عقابی که از پس من صید کرده ایستاده است نجات بده. خواستن رحم حضرت موسی را سنجند. حضرت موسی در حال میگوید این پرنده سفید گرفت و در آستینش انداخت. همین زمان عقاب میگوید آمد و گفت ای موسی، گفت این صید من است، این لقمه من است و رها کن. گفت حضرت موسی گفت بسیار خوب میشود ای عقاب، گفت برای تو یک گوسفند میدهم و همین پرنده سفیدی که از من نجات طلب کرده است همین به تو ندهم. گفت نه، گوشت گوسفند برای من خوب نیست. گفت بسیار نیک میشود. گفت ای عقاب، از همین ران گوشت پای خود به تو میدهم، لیکن رحم بر همین پرنده بکن. همین زمان میگوید این پرنده از آستین حضرت موسی وقتی شنید این کلام موسی را، از آستین بیرون شد و پرید و گفت من جبرائیل هستم. گفت و اون عقابی که بود گفتن من میکائیل هستیم، آمدیم تا که رحم تو را گفت بسنجیم که تو تا چه اندازه رحم داری. از این خاطر مسلمان باید رحم داشته باشد، مسلمان باید شفقت داشته باشد. همین مسلمان همین است. ابو موسی اشعری چی گفتن؟ حبیب خدا گفت همان مسلمان است که از دست و زبان او کسی آزار نیابد. یک قصه کرده بودیم، یک ظالم اگر یادتان باشد میگوید یک کمپیر یک خانه عادی داشت بیچاره، خانه های بلند آشیانه و گویم خانه های این تا بهبود، یعنی هیچ بهبودی نبود، یک بانگی خانه داشت. وقتی که میگوید سحر میشد، سحر از خانه بیرون میشد، از پای طلبیدن میشد، بیگاه میآمد همون کلبه فقیرانه خود به داخل میشد. باری میگوید سحر آمد برآمد، بیگاه میآید که خانه نیست، درکش نیست. در حیرت میماند این خانه کجا شده باشد، این خانه کجا شده بود. در پهلوی او میگوید صاحب کتاب که یک مرد خیلی با دولت گویم از خدا دور یک عمارت خیلی زیبایی ساخت. وقتی آمد میگوید آشیانه اول تماشا کرد، دویم تماشا کرد، سیوم تماشا کرد. وقتی به چهارم آشیانه برآمد، پایان نگاه میکند اطراف همون خانه را که همین کلبه فقیرانه کمپی را میبیند. در حال فرمان میدهد که بیارین یگان تکنیک از مثال یا که جمع شوید همه کسا این خانه را از اینجا بردارین که این سکه و صورت خانه مرا ویران کرده است. ولی بسیار از آدمای بیرحم در حال فرمان این گوی مرده که دولتدار اجرا کردند، خانه را تماما راست کردند. کمپیر آمد، وقتی که از این حال که درکدار شد خیلی غمگین شد، بجود همون یک خانه دیگه سرمایه نداشت. پرسان کرد میگوید پروردگارا این خانه من کجا شده باشد؟ ندای آمد که خانه تو از دست انا همین مرد نابود شدگی است. وقتی تو در خانت که نبودی خانه تو را نابود کردم. میگوید کمپیر با تمام صدق از دلش گفت ای پروردگار من نبودم، تو در کجا بودی که نگاه کنی خانه مرا؟ وقتی میگوید این مناجات که این مادر کرد، در حال میگوید الله میگوید ملائکه ها را روان کرد که این خانه این زبردست، این خانه آدم بیرحم و ظالم به زمین کشید، گفته اون خانه را نابود میکنند. کن مقصد انسان باید که ظلم نداشته باشد. همیشه ما باید ما و شما رحم و انصاف در ما و شما وجود داشته باشد.